امی ولایت مداری را که امام ها رسیدشی تو مونی بسیار زیاد برشی امام ها تاکید مونه. امام به امام امامت به از طریق یک امام به دیگه امام رسید. حتی رسید به امام موسی کاظم علیه السلام. امام موسی کاظم منی زندان بود، لیکن سیستم امامت را، سیستم نظام امامت را که دنیا را بچلانه از حتی از من زندان در مختلف اندازها که انشاءالله گو وقت بیان کنم در خدمت شما که چطور امام موسی کاظم نظام وکالت را شروع کرد، نظام وکیل بودوی خود شروع کرد. همینطور دیگه امام ها که پیش موری امام حسن عسکری علیه السلام پدر بزرگوار امام زمان نظام وکالت شروع کرد، نایبین خود مقرر کرد و در خود غیبت صغری ما می‌گوییم 4 نایب خاص امام زمان علیه السلام مختلف امور امام زمان علیه السلام را انجام میده. این مگزانی من یک نظام، یک سیستم دمنی تشیع موجود است که مختلف مسائل دینی، اجتماعی، فردی، سیاسی را باید ادا کنه، انجام بده وظایف خورا. و امسی خاطر مو میگه در این زمان که مو زیر نظر ولایت امام زمان علیه السلام که زندگی مونی، مو شما باید توجه داشته باشیم اموری ازمو، مشکلاتی ازمو از طریق امی امام زمان ازمو رفع میشه، حل میشه، حاجات مو برآورده میشه و مو باید توجه بدیم. ماهیت عاشورا در حقیقت خاصیت عاشورا یعنی ولایت، یعنی امامت است، یعنی حکومت جهانی امام زمان علیه السلام است. بزرگایی رو میگه که عاشورا در واقع زمینه ساز حکومت مهدویت است، زمینه ساز حکومت امام مهدی علیه السلام است. ما شما باید هم توجه داشته باشیم که اگر از عاشورا پیغام شیرمو میخواهیم بگیریم برای خود خو، باید برای حکومت جهانی امام زمان علیه السلام باید ما برنامه داشته باشیم، باید پروگرام داشته باشیم، باید کاری کنیم که ظهور نزدیک چونه، باید امر بالمعروف کرد، باید نهی عن المنکر کرد. متاسفانه امروز نیمچه ملاها من معاشره از شما پیدا شده در مجالس ها شریک میشن، زنها را میگن، جوانها را میگن. اگر میخوایی بالعکس ازمو، بالعکس امر بالمعروف، بالعکس سیره امام حسین علیه السلام، میگه باید در من معاشره گناه زیاد چونه تا امام زمان باید. الله اکبر. ای خرافات و ای بدعتها من معاشره ازمو شما در پیدا شده رایه از طریق بعضی از نیمچه ملاها و از طریق بعضی از افکاری که اینها از الله یاری و از بعضی شیرازی گروپ ها و غیره اینها در میگرن از زن من قصدن عمدن جوانها را از ذهن خراب منه. قرآن میگه که تو امر بالمعروف کو، قرآن میگه تو حرکت کو، قرآن میگه که تو باید برای کارهای خیر جلو باید باشی. السابقون سابقون اولئک المقربون، اونهایی که پیش قدم هستن، اونهایی که جلوتر هستن، اونها نزدیک به پروردگار عالم است. باید مو ماهیت هر دو قیام را، یعنی هم قیام امام حسین علیه السلام را، هم قیام امام مهدی علیه السلام را باید مو مقایسه کنیم، باید نکات مشترکی از را باید مطرفش توجه کنیم. هر دو قیام، هم قیام امام حسین علیه السلام، هم قیام امام مهدی علیه السلام نکاتی داره، یعنی مانند امام شناسی، نکاتی داره یعنی دشمن شناسی، یعنی موقع شناسی، یعنی شرایط زمان و مکان را فهمیدن، یعنی بصیرت. و اصحاب و یاران ابا عبدالله علیه السلام در روز عاشورا که درو اینها را طمع داد یک بلوک شیره، خود ابوالفضل عباس را شمر پیغام داد که بیا ترمود امان میلی و امان میدی تو امام حسین هلکو. ما هلا نمونم. این بصیرت ابوالفضل عباس بود نسبت به امام وقت خو. مو هم عزیزان من باید بصیرت داشته باشیم نسبت به امام وقت خو، بصیرت و آگاهی داشته باشیم نسبت به نائبین خاص و عام امام زمان علیه السلام، یعنی مراجع را. مراجع امروز که مراجع میگیم مرجع یعنی رجوع کننده انسانها و تشیع به طرف مرجع خو. امروز دشمن آمده مرجع را میخواه مورد هدف قرار بده، مجتهد را میخواه مورد هدف قرار بده، اجتهاد میخواه از بین ببره. زن من، برادران من، ما شما باید متوجه باشیم. انسان وقتی گناه مونه
انسان وقتی که معصیت مونه، انسان وقتی که در نافرمانی خدا مبتلا میشه، یعنی این که در راه ولایت یک رکاوٹ از سرپرستی امام زمان در او بیرون موری، تو از ولایت اهل بیت علیهم السلام تو باید در او بیرون موری. اگر کسی شراب مخوره در همون لحظه که شراب مخوره، ممکنه ذات چی این یک شیعه دیگه، ذات چی ولایت را قبول کنه و ولایت مدار باشه، لیکن عزیزانی من، برادرانی من، عمل چی او چه زیر سرپرسته و سرپرستی ولایت امام زمان علیه السلام نیسته. لذا انسان وقتی گناه مونه شراب مخوره، روایت هم است کسی که شراب مخوره او چه خیال نکنه که ما پیروکار علی علیه السلام هستم، پیروکار امام حسین علیه السلام هستم، یا پیروکار امام زمان علیه السلام هستم. نه، او چه موز ولایت از این خاندان کست بیرون برمشه، زیر سرپرستی ولایت کست نیه. امیدوارم عزیزانی من، برادرانی من، طرفی از این نکته توجه کنیم که پیام عاشورا، پیغام عاشورا این ولایت مداریه. از علما ما بخواهیم، ما از فقها بخواهیم، ما از اونایی که مذهبی هستن در صف اول هستن بگی علمایی را شما دعوت بدین که ما را ببره به طرف ولایت، ما را ببره به طرف امام زمان علیه السلام. اگر ما امام زمانی شدیم، اگر ما پیروکار خاص امام زمان شدیم، اگر امام مو شما را دستهای مو گرفت قبول کرد زیر سرپرستی از خود، باور کن اونو چه مو موشه که مو بگی مو نجات پیدا کردیم، و الا ای طرف بریم، او طرف بزنیم، او طرف بزنیم، دیگه مو کار پیش نموره. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.